جمال چی شدی؟ چیزی نیست. بنزین تموم کردم. شهرام این دورو برای جایی پمپ بنزین هست؟ نه ممنون خانم. خودم درستش میکنم. وایسا یه لحظه وایسا حالا. من واقعا شرمندم. آقا لطفاً اینجا بپیچین برین تو اون خیابون. یه لحظه آقا، همینجا وایسا. همینجا وایسین آقا، اینجا وایسین. همین. اینجا چرا جمال؟ شما برو تو همین خیابون. برو توی این خیابون. آره آقا برو. همین خیابونو برو. من گوشیم داره اذیت میکنه. الان زنداداشم خونه نیست وگرنه ازش میگرفتم. میشه از گوشی تو برای چند لحظه استفاده کنم؟ ممنون. مادرت داره بهت زنگ میزنه. خودم بعداً زنگ میزنم. مطمئنی؟ جمال داریم اشتباه میریم. این منطقه مسکونیه، رستورانت اینجا نیست. آقا مستقیم برید یه ذره. جمال آخه همین اینجا همینجا وایسا. اینجا چرا وایستادیم جمال؟ اینجا خونه کسیه؟ این خونه هوری. یادت اومد؟ خیلی خوب یادمه.